اگر روم ز پیش فتنه ها برانگیزد، ور از طلب بنشینم به کینه برخیزد. وگر به رهگذری یک دم از وفاداری، چو گرد در پیش افتم چو باد بگریزد. وگر کنم طلب نیم بوسه صد افسوس، ز حقه دهنش چون شکر فرو ریزد. من آن فریب که در نرگس تو می بینم، بس آبروی که با خاک ره برآمیزد. فراز و شیب بیابان عشق دام بلاست، کجاست شیردلی کز بلا نپرهیزد. تو عمر خواه و صبوری که چرخ شعبده باز، هزار بازی از این طرفه تر برانگیزد. بر آستانه تسلیم سر بنه حافظ، که گر ستیزه کنی روزگار بستیزد. راهی بزن که آهی بر ساز آن توان زد، شعری بخوان که با او رطل گران توان زد. بر آستان جانان گر سر توان نهادن، گلبانگ سربلندی بر آسمان توان زد. قد خمیده ما سهلت نماید، اما بر چشم دشمنان تیر از این کمان توان زد. در خانقه نگنجد اسرار عشق بازی، جام می مغانه هم با مغان توان زد. درویش را نباشد برگ سرای سلطان، ماییم و کهنه دلقی کآتش در آن توان زد. اهل نظر دو عالم در یک نظر ببازند، عشق است و داو اول بر نقد جان توان زد. گر دولت وصالت خواهد دری گشودن، سرها بدین تخیل بر آستان توان زد.
عشق و شباب و رندی مجموعه مراد است. چون جمع شد معانی گوی بیان توان زد. شد رهزن سلامت زلف تو وین عجب نیست. گر راهزن تو باشی 100 کاروان توان زد. حافظ به حق قرآن کز شید و زرق باز آی. باشد که گوی عیشی در این جهان توان زد. دلم جز مهر مهرویان طریقی بر نمی گیرد. ز هر در می دهم پندش ولیکن در نمی گیرد. خدا را ای نصیحت گو حدیث ساغر و می گو. که نقشی در خیال ما از این خوشتر نمی گیرد. بیا ای ساقی گلرخ بیاور باده رنگین. که فکری در درون ما از این بهتر نمی گیرد. صراحی می کشم پنهان و مردم دفتر انگارند. عجب گر آتش این زرق در دفتر نمی گیرد. من این دلق مرقع را بخواهم سوختن روزی. که پیر می فروشانش به جامی بر نمی گیرد. از آن رو هست یاران را صفاها با می لعلش. که غیر از راستی نقشی در آن جوهر نمی گیرد. سر و چشمی چنین دلکش تو گویی چشم از او بردوز. برو کاین وعظ بی معنی مرا در سر نمی گیرد. نصیحت گوی رندان را که با حکم قضا جنگ است. دلش بس تنگ می بینم مگر ساغر نمی گیرد. میان گریه می خندم که چون شمع اندر این مجلس. زبان آتشینم هست لیکن در نمی گیرد. چه خوش صید دلم کردی بنازم چشم مستت را. که کس مرغان وحشی را از این خوشتر نمی گیرد.
سخن در احتیاج ما و استغنای معشوق است. چه سود افسونگری ای دل که در دلبر نمی گیرد. من آن آیینه را روزی به دست آرم سکندروار. اگر می گیرد این آتش زمانی ور نمی گیرد. خدا را رحمی ای منعم که درویش سر کویت دری دیگر نمی داند رهی دیگر نمی گیرد. بدین شعر تر شیرین ز شاهنشه عجب دارم که سر تا پای حافظ را چرا در زر نمی گیرد. تا به غایت ره میخانه نمی دانستم، ورنه مستوری ما تا به چه غایت باشد. من و انکار شراب این چه حکایت باشد. غالبا این قدرم عقل و کفایت باشد. زاهد و عجب و نماز و من و مستی و نیاز، تا تو را خود ز میان با که عنایت باشد. زاهد ار راه به رندی نبرد معذور است. عشق کاری است که موقوف هدایت باشد. من که شبها ره تقوا زده ام با دف و چنگ، این زمان سر به ره آرم چه حکایت باشد. بنده پیر مغانم که ز جهلم برهاند. پیر ما هر چه کند عین عنایت باشد. دوش از این غصه نخفتم که رفیقی می گفت، حافظ ار مست بود جای شکایت باشد. خوش است خلوت اگر یار من باشد. نه من بسوزم و او شمع انجمن باشد. من آن نگین سلیمان به هیچ نستانم، که گاه گاه بر او دست اهرمن باشد. روا مدار خدایا که در حریم وصال، رقیب محرم و حرمان نصیب من باشد. همای گو مفکن سایه شرف هرگز، در آن دیار که طوطی کم از زغن باشد.
بیان شوق چه حاجت، که سوز آتش دل توان شناخت ز سوزی که در سخن باشد. هوای کوی تو از سر نمی رود آری، غریب را دل سرگشته با وطن باشد. به سان سوسن اگر 10 زبان شود حافظ، چو غنچه پیش تواش مهر بر دهان باشد. اگر رفیق شفیقی درست پیمان باش، حریف خانه و گرمابه و گلستان باش. شکنج زلف پریشان به دست باد مده، مگو که خاطر عشاق گو پریشان باش. گرت هواست که با خضر همنشین باشی، نهان ز چشم سکندر چو آب حیوان باش. زبور عشق نوازی نه کار هر مرغیست، بیا و نوگل این بلبل غزل خوان باش. طریق خدمت و آیین بندگی کردن، خدای را که رها کن به ما و سلطان باش. دگر به صید حرم تیغ بر مکش زنهار، وزان که با دل ما کرده ای پشیمان باش. تو شمع انجمنی یک زبان و یک دل شو، خیال و کوشش پروانه بین و خندان باش. کمال دلبری و حسن در نظربازیست، به شیوه نظر از نادران دوران باش. خموش حافظ و از جور یار ناله مکن، تو را که گفت که در روی خوب حیران باش. هر که را با خط سبزت سر سودا باشد،
پای از این دایره بیرون ننهد تا باشد. من چو از خاک لحد لاله صفت برخیزم، داغ سودای توام سر سویدا باشد. تو خود ای گوهر یکدانه کجایی آخر، کز غمت دیده مردم همه دریا باشد. از بن هر مژه ام جوی روان است، بیا اگرت میل لب جوی و تماشا باشد. چون گل و می دمی از پرده برون آی و درآ، که دگرباره ملاقات نه پیدا باشد. ظل ممدود خم زلف توام بر سر باد، کاندر این سایه قرار دل شیدا باشد. چشمت از ناز به حافظ نکند میل آری، سرگرانی صفت نرگس رعنا باشد.